سلام دوستان، مجموعه تفریحی ورزشی توچال جمعه 5 فروردین 1401. پیست اسکی توچال که در اواخر دهه 70 ساخته شده، بخشی از مجموعه چند فعالیتی واقع در شمال تهرانه. توچال مقصدی جذاب و هیجان انگیز برای افراد مختلفه و هر فردی با هر سلیقه‌ای میتونه از بازدید از اون لذت ببره. هم کوهی با قله‌ای با شکوه و هم محلی برای جمع‌آوری تفریحات متنوع و هیجان انگیزه و این تفرجگاه رو به مقصدی محبوب تبدیل کرده. برای رسیدن به این مکان با ماشین شخصی باید به خیابون ولنجک برین و تا انتها رو ادامه بدین تا به پارکینگ ورودی توچال برسین. بعد از اینکه خودروتون رو پارک کردین، در این قسمت میتونین بقیه مسیر رو پیاده طی کنین و از خودروهای برقی که ورودی توچال به بام تهران رو میپوشونن استفاده کنین. برای رسیدن به توچال با اتوبوس هم میتونین از اتوبوس میدان ولنجک پایانه شهید افشار استفاده کنین و در ایستگاه 17 هم پیاده بشین. مسیر رو با پای پیاده یا با ماشین ادامه بدین تا به ورودی توچال برسین. تلکابین توچال یکی از معروف‌ترین جاذبه‌های اینجاست که دارای 3 خط اصلی و 7 ایستگاه، یه تله اسکی و 3 تا تلکابینه. ایستگاه 1 در ارتفاع 1900 متری، ایستگاه 2 و 3 در ارتفاع 2480 متری، ایستگاه 5 و 6 در ارتفاع 2910 متری و ایستگاه 7 در ارتفاع 3680 متری قرار داره. این تلکابین با طول تقریبی 7500 متر یکی از طولانی ترین خطوط تلکابین جهانه که به شما این امکان رو میده تا ارتفاع 3680 متری از سطح دریا به راحتی سفر کنین و از هوای مطبوع ارتفاعات تهران لذت ببرین. مجموعه تفریحی ورزشی توچال با وجود تلکابین، بام تهران، تله سیش، پیست اسکی، سورتمه، مسیر کوهنوردی، جاده سلامتی، هتل و غیره به یکی از بزرگترین مقاصد گردشگری ایران تبدیل شده.
کجا میری؟ şey bilirsen tabii ki şey bilirsin diyor. اینجا نوشته بودم طرف شاید تابلوشو شرخوندم قبلا نمی‌دونم Abi
رضا گفتی سقف رو نگاه کنم. چقدر هم شیشه‌هاش کثیفه. آره. این 1000 نه 5 فکر کنم. در پیست اسکی توچال فصل زمستان با برف تا 7 ماه ادامه داره. اگر مه غلیظ نباشه منظره وای چقدر این کلمه سخته. منظره پانورامای بسیار زیبای تهران رو میتونید از بالای تلکابین تجربه کنین. واقعا زیباست. هشته؟ نه بس. به اون بر نوشته؟ که من برف میاد. من اصلا بیرون نگیم باید دست بیرون الان میدرسیم